الرحمن یا رحیم. نمک چیه؟ بذارم این نمکه درست کن. چون کلبه‌های ما که بزرگه از کوچیک شروع میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان یا رحیم. ببینم اینا چیه. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینم میمونم بالایی یا میرم پایین. ببینید روی بالای آب کنارم. ببینید اینم همینطور. ببینید اینا تو آب کنار برم. ببینید این کلبه